سلام و وقت بخیر دوستان و هموطنان گرامی، خوش آمدید به برنامه کاکتوس پلاس بالشگری از طریق تلویزیون آشنای صدای آمریکا. در برنامه امروز قرار است که میزبان یک چهره آشنا در سیاست افغانستان باشیم. او نامزد پیشین ریاست جمهوری افغانستان بوده است و پس از اینکه در انتخابات کارزار را به آقای محمد اشرف غنی باخت، به تیم برنده پیوست و با تیم پیروز یعنی تیم آقای غنی ائتلاف کرد. خانم ها و آقایان، مهمان برنامه امروز کاکتوس پلاس بالشگری سلام و وقت بخیر جناب آقای فرامرز، دکتر فرامرز تمنا، از اینکه به ما وقت دادید از طریق تلویزیون آشنای صدای آمریکا تا در برنامه کاکتوس پلاس بالشگری یک بار دیگر بعد از بسیار مدت ها ما با شما یک مصاحبه داشته باشم. سپاسگزار هستم، امیدوار هستم که در مصاحبه امروز صحبت های جذابی برای بیننده های ما داشته باشید. سلام به حضور شما جناب آقای لشکری گرامی، به حضور بینندگان ارجمند صدای آشنا. انشالله که تندرست و آرام باشید. تشکر، وقت شما بخیر. اول من در شروع برنامه، چون به دلیلی که خب از دو سال به این طرف میزان سیاحت مخصوصا سیاستمداران برجسته افغانستان چون شما بسیار زیاد شده، من میخوایم بدانم که در کجا تشریف دارید آقای تمنا؟ قطعا افغانستان نیستید و زندگی در دو سال پس این چطور میگذره؟ اول که من متاثر هستم که در افغانستان نیستم، اما قلبم هیچ وقت از افغانستان بیرون نشده و نخواهد شد. بر صورت در پاسخ به سوال شما، حدود 4 ماه میشه که در کانادا زندگی میکنم، در اتاوا، و زندگی در فراغ وطن و دوری از دوستان به خوبی نمیگذره، اما در همین جبر حال جبر تاریخ بر سر ما آمد و آمده، مثل همه دوستان دیگری که در 2 سال گذشته مجبور شدن افغانستان و زادگاه و مادر وطن خود ترک بکنند. بسیار خب، قطعا شما قبل از اینکه به هر حال به کانادا بیایید افغانستان را ترک کرده بود، یعنی خروج شما از افغانستان به این 4 ماه محدود نمیشه آقای تمنا، درست است؟ بله، من برای طالبا مدت کوتاهی بودم در کابل، مدت زیاد در ابوظبی ماندم و 4 ماه پیش کانادا. بسیار خب آقای تمنا، بحث‌های بسیار زیادی با شما امروز خواهیم داشت از عملکرد 2 سال اخیر گروه طالبان و حکومت طالبان در افغانستان، از فعالیت‌های سیاسی خودتان. اگر بخوایم یک نگاهی به گذشته شما در عرصه سیاست در افغانستان بیندازیم، بحث خواهیم کرد در مورد انتخابات 98 و همچنین در رابطه با میزان رأی شما و بعد تعامل شما با تیم برنده آن زمان و بسیاری از داستان‌های دیگر. اما در شروع ما می‌خوایم احوال دانشگاه افغانستان را بگیریم، دانشگاه خصوصی افغانستان که توسط شما تأسیس شد و شما مؤسس آن دانشگاه بودید. من میخوایم بدانم که در این شرایط نامناسب تحصیلی در افغانستان دانشگاه فعالیت داره یا خیر، و اگر فعالیت داره چقدر میزان علاقه دانشجوها به درس کم شده و چقدر تعداد استادان یا شمار استادانی که در دانشگاه افغانستان فعالیت داشتن از 2 سال پیش به این سو کم شده. من هنگامی که در وزارت امور خارجه کار میکردم یک خلأ متوجه شدم، به اون خلأ علمی نبودن سیاستگذاری خارجی در افغانستان بود. به همین دلیل بود که در سال 1390 با تعدادی از دوستان به شمول وکلای پارلمان خانم رایت فرید تشریف داشتند، از سیاستمدارا جناب آقای صالح بودند، از بخش اکادمیک هم دوستان دیگه بودند به شمول جناب استاد متصم، استاد قیومی و سایر دوستان، ما دانشگاه افغانستان تأسیس کردیم تا
مرکز مطالعات بین المللی باشه و جایی باشه که هر وقت افغانستان میخواد با جهان وصل بشه در عرصه اقتصاد بین الملل، سیاست بین الملل، روابط بین الملل، حقوق بین الملل و هر چیزی که پسوند بین المللی داشته باشه در این دانشگاه افغانستان آموزش داده بشه. این دانشگاه با یک آرمان بسیار بزرگ که وصل از اون با وصل افغانستان با جهان بود و نام افغانستان که وقتی ما انتخاب کردیم بود که نام افغانستان بار دیگر و افغانستان باستانی رو آریانای کهن و خراسان کبیر وصل کنیم با علم و با دانش و به موقع نام از این افغانستان گذاشتیم که او درخشندگی تاریخی ما باز ادامه پیدا کنه. در حدود 10 سال درخشندگی که دانشگاه داشت و چندین نسل از محصلین فارغ داد، بعد از تحولات سال 2021 از میان صدها محصل به دلایل متعدد از جمله محروم شدن دختران از ادامه تحصیل یا مشکلات اقتصادی و یا خارج شدن تعداد زیاد از استادان و دانشجویان دانشگاه افغانستان، ما مجبور شدیم که چند ماه قبل دانشگاه را به تعلیق ببریم، چون از میان انبوهی از محصلین فقط 5 محصل مونده بود و طبیعی است که با 5 محصل نمیشه که یک نهاد علمی را آدم پیش ببره. دانشگاه باید تعلیق است، ولی ما در یکی از دانشگاه خصوصی دیگر که با همت رئیس جوان او دانشگاه در اختیار ما قرار گرفته، چند دفتر جناب آقای صابر، ما دفتر دانشگاه افغانستان هست، اما خود دانشگاه از لحاظ آموزشی و فعالیت های علمی فعلا در حالت تعلیق است و آرزومند هستم که به زودی وضعیت به گونه دگرگون بشه که هم افغانستان بزرگ نفس بکشه و هم افغانستان کوچک. آقای تمنا، این نمونه ای از وضعیت تحصیلات عالی در افغانستان میشه باشه بسته شدن دروازه دانشگاه افغانستان. در این دو سال پسین چقدر اطلاع داری؟ چقدر دانشگاه های خصوصی دروازه هایشان بسته شده؟ چقدر وضعیت تحصیلات عالی در افغانستان به عقب برگشته، ضربه خورده و از او شرایط آرمانی که تا سال 2021 حداقل در تحصیلات عالی در افغانستان بعد از چندین دهه و وجود آمده بود دوباره فاصله گرفتیم؟ ببینید، وقتی ما درباره دانشگاه و فعالیت های آموزشی و علمی صحبت میکنیم، ما 3 متغیر با هم پیوند بدیم. متغیر اول خود مسئله به نام علم است و اهمیتی که علم در یک جامعه داره. این باعث میشه که در اون جامعه دانشجویان ایجاد بشند. متغیر دوم که اینها علاقمند فراگیری دانش هستند. و مؤلفه سوم، وقتی که اهمیت علم در جامعه برجسته شد و کسانی هم پیدا شدن که در جستجوی دانش بودند، باز کسی پیدا میشه که اینا را آموزش بدهد که استاده. ما در طول 2 سال گذشته بخش عمده ای از دانشجویان، بیش از 50% محصلین ما که خانم ها بودند، بانوان بودند، اینا که از تحصیل منع شدند. او قسمت باقی مانده که مردها بودند، آقایان، آمار ندارم، اما تعداد زیادشان افغانستان ترک کردند. از آنانی که باقی ماندند، حداقل نیمشان توانایی اقتصادی ادامه تحصیل ندارند. پس متغیری به نام جستجوگر دانش اگر از 100 نفر بوده باشه، حال 10 نفر مانده به خاطر دلایل متعددی که خدمت شما عرض کردم. و چقدر ببخشید آقای تمنا، من صحبتتانم قطع میکنم، این چقدر میتونه که برای یک کشوری مثل افغانستانی که خب دهه ها جنگ را پشت سر گذاشته بود، یکی 2 دهه ثبات نسبی در بخش های مختلف اجتماعی، فرهنگی، اقتصادی و سیاسی برایش به وجود آمده بود و دوباره به یک پرتگاهی پرت میشه که هم در حال فراموش شدن توسط جهان هست، هم تاریخ بر او سخت گرفته، این چقدر میتونه یک کشور نوپا و جوان در عرصه رشد علم و پیشرفت را از چرخه زندگی امروزی دور کنه و فاصله به اندازه میانشان، و چقدر میتونه ضربه وارد کنه به این نسل و نسل آینده افغانستان از نگاه تخصصی شما آقای تمنا؟ من فقط 2 مورد دیگرم کوتاه بگویم. دانشجو گرفت پشت کارش،
علم نگاه کاملا ایدئولوژیک وجود داره، نسبت به تحصیلی عوض شد و بیشتر مسائل اسلامی و هم با یک قرائت خاص وارد نصاب دانشگاه شده. حدود 60% نصاب درسی مسائل اسلامی شده و ما از علم مدرن و علمی که مفید است به شهروند امروز در قرن 21 دور مانده. و قسمت سوم میمونه استاد. از دانشگاه ما تنها 70% استادان ما از کشور خارج شدن. خب این با چنین وضعیت دیگه معلوم است که سرنوشت دانشگاه ها چگونه است. در قسمت سوال اخیر شما، همین هر پدیده اجتماعی مانند پدیده های علوم دقیقه دارای مولکول هستند. مثلا شما وقتی میگید که آب تشکیل شده از دو مولکول هیدروژن و یک مولکول اکسیژن، جامعه توسعه یافته متشکل است از شهروندان توسعه یافته. یعنی شما وقتی که میخواهید که یک کشور به توسعه و تعالی برسانی، باید شهروندان از او اول آموزش بدید و اونا توسعه یافته بشن تا در پیامد شهروند توسعه یافته کشور توسعه یافته ایجاد بشه. طبیعتاً با خروج نخبگان از افغانستان، با خروج تحصیل کردگان از افغانستان، سیر توسعه یافتگی افغانستان کند میشه. این طبیعی است. شما وقتی که متخصص کمتر داشته باشین، طبیعتاً فعالیت های علمی هم کمتره، فعالیت های آموزشی هم کمتره و ما دیرتر از سایر همسایگان و سایر کشورها و سایر ملل دنیا به پیشرفت میرسیم. چون آموزش مثل پترول برای موتره. شما هرچی در کشور خود داشته باشی اما علم نداشته باشی، موتر حرکت نمیکنه. چرخ توسعه یافتگی در فقدان نخبگان و متخصصین به حرکت در نمیآید. و اگر بچرخه یا کند میچرخه و یا به بیراه میره. خب آقای تمنا، صحبت های بسیار زیادی در باره وضعیت تحصیلات عالی در شرایط فعلی در افغانستان وجود داره که خب ما سخت در حال کار کردن بر این هستیم که وزیر تحصیلات عالی گروه طالبان را به پای صحبت در کاکتوس پلاس با لشکری بکشانیم. کمی هم کار پیش رفته. من امیدوار هستم که ایشان به این جرأت را داشته باشند که خب بیاین و در برابر سوالات مردم افغانستان قرار بگیرن و خب به هر حال اگر بحثی هم برای شیوه مدیریت فعلی تحصیلات عالی در افغانستان دارن و استدلالی دارن و منطقی پشت این تصامیم اخیرشان وجود داره را بیارن برای مردم هم بازگو کنن که خب به هر حال اگر منطق و حق با آنهاست قضاوت سو از سوی مردم صورت نگیره. بسیار. اما از این داستان اگر کمی فاصله بگیریم، آقای تمنا، شما خودتان یکی از چهره‌های برجسته نسل جوان افغانستان در میان قشر اکادمیک بودید که سال 98، اگر اشتباه نکنم 98 بود آقای تمنا، درست است؟ انتخابات سال 98 وارد برهه سیاست شدید به صورت رسمی و بسیار جدیتر. قبل از او هم البته فعالیت هایی داشته و بسیار جدیتر سال 98 که آمدید تا با اعتماد مردم، با جلب اعتماد مردم، زمام امور را در افغانستان در دست بگیرید و شاید اگر شما می بودید وضعیت اینگونه نمی بود. اما در رابطه با مردم افغانستان و در رابطه با انتخاب‌های مردم افغانستان بسیار کوتاه یک بحث ما می‌خوایم با شما داشته باشیم و بعد از او برمیگردیم به اتفاقات سال 98 و قبل از 98 و بعد از 98 تا 1400 و 401. آقای تمنا، انتخاب مردم در وضعیت، انتخاب شهروندان افغانستان در وضعیت فعلی افغانستان چقدر تاثیرگذار بوده؟ یعنی میگن که خب خود کرده را نه در دست و نه درمان، یا خودم کردم که فلانی و فلانی. چقدر انتخاب های خودمان در طول زندگی در افغانستان، مخصوصا انتخاب های سیاسی ما، تأثیر گذاشته بر این که ما فعلا در شرایط فعلی یک جغرافیای به نام افغانستان داشته باشیم که هرج و مرج است و هر از چند گاهی به لبه پرتگاه میره و پرت میشه پایین. چرا مردم افغانستان در سال 98 اعتماد نکردن به نسل جوان؟ چرا مردم افغانستان در سال 98 به شما که از میانشان آمده بودید، از خود افغانستان برخواسته بودید، تحصیلاتتان را انجام داده بودید، تجربه کافی داشتید، اراده کافی داشتید، انرژی کافی داشتید و تعهدی هم به او خاک داشتید و
از میان قشر اکادمیک هم آمده بودید. چرا مردم افغانستان به جایی که به شما اعتماد کنند آمدن به آقای غنی اعتماد کردند؟ شاید هم اگر غنی در بین نمی بود به دکتر عبدالله اعتماد میکردند. اگر دکتر عبدالله هم در بین نمی بود شاید حتی میرفتند به کسانی مثل آقای حکمتیار اعتماد میکردند. اما به شما به عنوان یک جوان و به عنوان یک نخبه و الیت نخواستن اعتماد کنند و به افرادی چون شما. این انتخاب ها چقدر پیشی نداره و ذاتی است در میان مردم افغانستان؟ ببینید، دموکراسی در افغانستان پدیده جدیدی بود و نهادینه نشد و تا آخر هم نشد و هیچ نهادی هم نه در حکومت نه در جامعه مدنی کمک چندانی نکرد که دموکراسی فهمیده بشود و نهادینه بشه. مفاهیم علوم اجتماعی جناب آقای لشکری دو گونه هستند. یک سری مفاهیمی هستند که شما چی بدانید و چی ندانید وجود داره، مثل اتم، مثل قوه جاذبه زمین، مثل آلودگی هوا. شما لازم نیست که آلودگی هوا رو درک کنین بفهمین، شما چی بفهمین چی نفهمین وجود داره. اما مفاهیم دیگری هستند که تا انسان اونا رو درک نکنه به وجود نمی آید، زاده نمیشه، مثل دموکراسی، مثل آزادی. اینا مفاهیمی است که شما باید اون رو بدانی بفهمید تا زاده بشه. دموکراسی چون در به صورت در سطح همگانی و همشمول در افغانستان دانسته نشده بود و درک نشده بود، طبیعتاً در افغانستان زاده نشد. چیزی که ما در افغانستان داشتیم به نام دموکراسی که مهمترین شاخص از انتخابات است، تنها یک اکت بود، یک نمایشی بود به نام دموکراسی و ما میدانستیم که چنین است. اما امید داشتیم که از دل این نمایش ها بالاخره ما زندگی رو یاد بگیریم، از دل این فیلم ها بالاخره نسل جوان ما بیاموزند. آدم وقتی فیلم میبینه یک چیزی میاموزه، اون که میدونه که این اشتباه است. و لذا مردمی که دموکراسی رو درک نکردند طبیعتاً تاثیرگذار هم نخواهند بود بر نتایج روندهای سیاسی. چیزی که در افغانستان در انتخابات اتفاق افتاد، از اول تشکیل حکومت جدید به روز انتخابات اول که یک موجی بود در سال 2004 فکر میکنم بود، یک موج عمده بود، مردم علاقمند مشارکت بودند، یک دوران پس از طالبان ما تجربه میکردیم، اما انتخابات یک مشارکت همگانی بود و او هم در وضعیتی بود که مردم هنوز نمیدانستند که یک اکت است. یعنی آدم یک بار فیلمی که ببینه دفعه بعد میفهمه که فیلم بوده، حتی که هیچ وقت فیلم ندیده باشه. ولی از مردم شرکت کردن، ولی بعد از اون هیچ اشتراک معناداری نبود. در جامعه ای که کسی نمیتواند نام کاندیدای مورد علاقه خود بنویسه و باید شما عکس از این بگونشون بدی که تو به این عکس رای بده، خب طبیعی که او عکس به او پلو بده رای میده، به او پول بده رای میده، بعدهای دروغین بده رای میده. ولی در چنین وضعیتی برنامه ها نمیتونه جای خود باز کنه. تیم انتخاباتی ما، تیم تدبیر و توسعه، اولین تیمی بود که منشور انتخاباتی داشت. ما به هر سوالی که در افغانستان بود رای حل را کردیم. ما یک تیم تحقیقاتی داشتیم که مطالعه کرد در افغانستان چی انپوت های غلطی وجود داره که باعث شده که برونداد های آوتپوت های غلط به میان بیاید. برای درمان دردهای جامعه میشه شما برای درد درمان کنید. این روش شرقی میست معمولا، روش غلط که میری درد درمان میکنی. روش علمی و روش درستی که شما برو پیدا کن که چه چیزی، چه کار اشتباهی انجام شده تا شما مریض شدی، او رو باید شما جلویش بگیری. اگه او رو شما جلو گرفتی هیچ وقت مریض نمیشی. لذا ما با همین آسیب شناسی به سمت حل مشکلات افغانستان رفته بودیم و منشور ما هم چنین نگاهی داشت، یعنی مطالعه اینپوت ها و اصلاح اینپوت های سیستم که در برایند از این آتپوت های درست بیایه. همو گندم از مکافات عمل غافل مشو، گندم از گندم برویم جو ز جو. ما گفتیم بیایم درست ما گندم بکاریم که گندم درو کنیم. مثلا در سیستم آموزشی افغانستان وقتی که سیستم آموزشی تدوین بشه میاین سیاستگزاران کمک میکنن با اصحاب علم، میگن ما چنین کشور میخواییم، کشور میخواییم که شهروندانش مسلمان باشه، شهروندانش دموکرات باشه، حس ملی داشته باشه، چنین و چنان.
بعض افرادی که متون علمی تولید میکنن، متون آموزشی، میان کتاب های درسی جور میکنن. این کتاب های درسی شهروند در تربیت میکنه که او شهروند پس فردا هم مسلمان است، هم معتدل است، هم دموکرات است و هم با مظاهر توسعه آشناست. شما در تمام متون آموزشی افغانستان یک صفحه در 20 سال گذشته نمیتونین پیدا کنین که درباره دموکراسی گپ زده شده باشه، درباره مشارکت فعالانه گپ زده شده باشه. نتیجه این سیستم جزیره‌ای آموزشی اگرمی افغانستان میماند و سقوط هم نمیکرد، ما 20 سال بعد میشدیم یک دموکراسی بدون دموکرات، چون در متون آموزشی به دنبال تربیت شهروند دموکرات مسلمان متعادل توسعه‌گرا نبوده. از این نظر بازم برمیگردم به اینکه چون دموکراسی در افغانستان نهادینه نشده بود و درک وجود نداشت، برنامه ها هم اهمیت نداشت، چهره ها اهمیت داشت. که شما به کدام قوم تعلق داری و چقدر میتونی که پول داشته باشی و امکانات، این مهم بود. از اون لحاظ بود که متاسفانه برنامه های تیم تطبیق و توسعه نتوانست که رضایت مردم یا سلیقه مردم به لحظه بیارشون. چیزی که ما گفتیم با چیزی که مردم میخواستن یک شکاف زیاد وجود داشت و متاسفانه در افغانستان هم تمام اقوام، هر کس پوستش امو، مشرها و رهبرهای ناکام قومی میرن متاسفانه. و این باعث شد که تیم ما، گرچه باز هم خوشحال هستم که اولین حضور ما در انتخابات، ما پنجم شدیم در میان اینقدر اصحاب ثروت و قدرت و پیوندهای عظیم استخباراتی که رقبا ما با خارج داشتن، ما پنجم شدیم. ما تیم ما خوشبختانه از مشهورترین سیاستمداران افغانستان 6 برابر از اون ما رای برده. شما اگر که در سال 2018 و 17 و قبل از او پرسان میکردین مردم غیر از شهر کابل که تعداد اندک مرا میشناختن و بعضا در هرات، کسی ما و تیم تدبیر توسعه نمیشناخت، همکاران ما معاونین مرا نمیشناخت، لازم ما رای کم آوردیم. اما کسانی بودن که 20 سال در سیاست افغانستان حضور داشتن، نامهای بزرگی داشتن، از خانواده های بزرگ بودن، اما ما 6 برابر از رای آوردیم. همین به نظر من خودش یک پیروزی است. پیروزی در افغانستان رسیدن به ارگ نیست. پیروزی از دید تیم ما تغییر روندهای منتج به توسعه بود، تغییر رویه های منتج به دموکراسی بود و طبیعتاً این کم کم رای خود باز میکرد. به دوره بعدی فرامرز تمنای دیگری میامد، به 4 سال بعد 5 فرامرز تمنا میامد. کم کم ما از زیر یوغ و استثمار رهبران قومی خلاص میشدیم. کاملا. البته در این 6 برابر رأی گرفتن شما نسبت به بسیاری از سیاستمداران مطرح دیگر در او زمان، کاکتوس او زمان هم بی اثر نبود. یعنی حضور شما در کاکتوس او زمان هم کاملا به یادم است که ترند شده بود در صفحات اجتماعی. اما طوری که بسیاری از رسانه ها در پیروزی آقای اشرف غنی بی تاثیر نبودند، یا بسیاری از رسانه ها در افراد اول، دوم، سوم و چهارمی که قبل از شما در کرسی ها قرار گرفته بودند بی تاثیر نبودند، رسانه ها هم نقش بسیار زیاد عمده ای را در انتخابات تاریخ انتخاب های افغانستان در برای سوق سودادن مردم نقش بازی کردند و نقش داشتند. البته فراموش نکنید آقای تمنا، من با خاطرم از کاملا انتخابات 2004 که شما گفتید، فکر می‌کنم انتخابات اول ریاست جمهوری در افغانستان حداقل چیزی که وجود داشتی بود که اعتماد داشتن مردم، حداقل اگر از روی عکس نامزد مورد پسند خود و دلخواه خود را انتخاب میکرد، اما اعتماد داشتن که رأی او خورده نمیشه، رأی او حساب میشه و این تعهد اجتماعی که در برابر سازندگی افغانستان در میان اجتماع، در میان مردم ایجاد شده بود، هرچی رو به جلو آمدیم، هرچی گذشت، کمتر شد که خب در سال 98، 1398 یک تعداد کسانی که با پای صندوق‌های رأی رفتند با تعداد کسانی که واجد شرایط رأی دهی بودند، دو آمار کاملا متفاوت نسبت به یکدیگر. خب چقدر از او آمارها که بعداً گفته می‌شد نادرست هم بوده،
متفاوت بود و این نشان دهنده عدم اعتماد مردم به نظامی بود که هنوز ایجاد نشده بود. یعنی مردم خودشان به آن فیلمی که شما گفتید رسیده بودند، به این نتیجه که خب همه اینها یک فیلم است، همه اینها یک سناریوی از پیش تر شده است، رأی دادن ما یا ندادن ما هیچ تأثیری نداره. شما وقتی مقایسه میکنید انتخابات سال 2004 را، انتخابات اول ریاست جمهوری را که آقای کرزی به کرسی نشست، با انتخابات آخری که آقای غنی دوباره رئیس جمهور افغانستان شد، این شور و شعف مردم، علاقه مردم، حضور اجتماع در پای صندوق رای کاملا نشان دهنده این است که مردم هم فهمیده بودند که خب همه این چیزها یک برنامه از پیش تر شده هست و ما نمیخواهیم که جزی از سیاه لشکر این فیلمی باشیم که به هر حال دنیا برایشان چیده. اما آقای تمنا، مردم افغانستان به قولی به هر کسی که اعتماد میکردن در یکی دو دهه اخیر خیلی زود اعتمادشان یا فرد قابل اعتمادشان رنگ میباخت. اگر بعد از سقوط حکومت طالبان و آمدن نظام جدید و رهبران سنتی و جهادی اعتماد کردند، نتیجه را دیدن در همان سالهای اول، اگر بعدها به تکنو دموکرات هایی که از غرب آمدن اعتماد کردند، نتیجه را دیدن در آخر، و بسیار از این جوانهایی هم که در میان راه اعتماد کردن، اعتمادشان نتیجه بخش نبود و خیلی زود احساس کردند که از اعتماد آنها همین جوانهایی که از میانشان هم برخواسته سوء استفاده میکنند. مثلا خود شما آقای تمنا متهم بودید در همان انتخابات 98 که با توجه به ریاست خانم نورستانی در کمیسیون مستقل انتخابات که مادر همسر شما میشد و میشند، شما خبرگزاری مشهور پژواک خبر تحلیلی را چاپ کرد و درج کرد در خبرگزاری خود که آقای فرامرز تمنا از نفوذ خود استفاده کرده و افراد زیادی را وارد کمیسیون انتخابات کرده در بخش‌های کلیدی تا به سود آقای تمنا دست به تقلب گسترده بزنند. در روز زمانی خبر سرصدای زیادی را ایجاد کرد و خب افرادی را که شما جابجا هم کرده بودید گویا نام گرفتند، گفتند پیشینه رفاقت و دوستی و همکاری و حضورشان در دانشگاه افغانستان با شما را، و بعد رفتنشان به کمیسیون مستقل انتخابات. من میگم که اینها هم خب تاثیر داره در این که مردم افغانستان به جوانان هم دیگر اعتماد نکنند دیگه. ببینید، داستان به گونه دیگه تعریف شده. من از دانشجویان وزیر هم بودند، اما اون نفوذی ما در کابینه نبوده. ما 43 محصل ما وکیل پارلمان بودند، اما نفوذی های ما در پارلمان نبودند. کسی که 13 سال تجربه تدریس داشته باشه از دانشگاه هرات تا پانتون های متعددی که در کابل وجود داره و دانشگاه افغانستان، طبیعتاً تعداد زیاد دانشجو می داشته باشه. این به این معنی نیست که اگر فلان دانشجوی ما وارد کمیسیون انتخابات شده، او نیرویی بوده که به نفع ما در کمیسیون انتخابات کار میکرده. اول که من به قدری فاقد اطلاعات نبودم که بازی های کلانی که در انتخابات افغانستان انجام میشه ندانم و درک نکنم، و کمیسیون انتخابات آنقدر در جایگاه قرار نداشت که فرض کنیم اگر رئیس یک بخش کمیسیون انتخابات اگر یکی از دانشجویان من بوده باشه، او میتونه به نفع من کار کنه یا چی کنه، و مثلا فاقد و اخلاق سیاسی هم نیستم که این کار انجام بشه. اما این که دانشجویان ما بودند و گزارش پژواک ما دیدم، دانشجویان ما برای در سمت‌های خوبی در کمیسیون انتخابات بودند، اما همه از طریق کمیسیون اصلاحات اداری و از طریق امتحان وارد شده بودند. اتفاقا که یکی از دانشجویان که رئیس منابع بشری کمیسیون مستقل انتخابات تعیین شده بود، به خاطر مسائل متعدد ایشان با آنکه کامیاب هم شده بود اجازه نشستن بر کرسی نمیدادن. من فقط یک خواهش از خانم نورستانی کردم همون وقتا که گفتم امین نفر خودش با زور خود و با توان خود کامیاب شده و قبول شده، اما همین همکاران انجام نمیدن به خاطر فقط مسائل قومی و زبانی. من فقط تنها خواهش من از شما میست که با کسانی که جلو و پیشبرد پیشرفت استعدادهای کشور میگیرن به خاطر مسائل قومی، در که با اونا همراهی نکنید. حتی من نگفتم شما از این جوان حمایت کنین، گفتم شما در مقابل از اون خواهشانه سکوت کنین. تا بالاخره اون نفر رئیس شد و او حق از او خورده می شد. این به این معنی نیست. او فقط به من مراجعه کرد، گفت من در این امتحان کامیاب شدیم، در لیست اصلاحات اداری هم نفر اول هستم، نفر بعدی هم بسیار با فاصله من، اما چون من
به فلان قوم و فلان زبان تعلق دارم، به من اجازه رفتن نمیدند. این تنها یک مورد بوده، دیگه یک مورد دیگه وجود نداره که کسی با توصیه من یا با خواهش من باید کمیسیون انتخابات داشته باشه. اما میپذیرید که انتخابات 98 از لحاظ فساد رای و فساد در سیستم شما هم شمارش آرا هم میزان رای های دروغین یکی از انتخابات بسیار بدنام و فاسد بود دیگر آقای تمنا؟ شما میپذیرید دیگه؟ خود البته بعد از او خودتان هم یک چندی نقد داشتید به شیوه برگزاری انتخابات. ببینید انتخابات چون در افغانستان یک چیز بیگانه بود، ما تا آخر هم نتوانستیم این تعامل با این مفهوم بیاموزیم. هنوز یک مفهوم ناآشنا بود در افغانستان. البته وقتی ما درباره انتخابات در افغانستان گپ میزنیم، رای دهنده اینجی پایش به میان میآید، رای گیرنده به میان میآید، نهادهای خارجی حامی انتخابات به میان میآید، کمیسیون انتخابات به میان میآید و مفهوم به نام دموکراسی هم به میان میآید. یعنی پنج مفهوم بعد شما ارزیابی کنی تا بالاخره به این نتیجه برسی که انتخابات در افغانستان دچار آسیب بوده و چی بوده. از منظر علمی وقتی آسیب شناسی میشه، کمیسیون انتخابات تنها یکی از عوامل ناکامی انتخابات بود، اما رای گیرنده ای که نمیداند انتخابات چیست، رای دهنده ای که به تقلب رو میاره و مردم پول میده یا حیله و نیرنگ و مسائل قومی است، نهادهای خارجی که مداخله میکنند، دموکراسی که هنوز نهادینه در افغانستان نشده، اینا همه مسائل است که وقتی در آسیب شناسی انتخابات به او به اینو باید پرداخته شده. بعد انتخابات هنوز جنین در افغانستان بیش نبود متاسفانه، که ما البته جنین رمسلاخی کردیم. اما شما میپذیرید پس که عمل کرده کمیسیون مستقل انتخابات بر ریاست یکی از اعضای خانواده شما، خشوی شما، هم مادر همسر شما، یکی از بدترین انتخابات حداقل دو دهه اخیر سیاسی افغانستان بود و سرصداهای بسیار زیادی را ایجاد کرد و در نهایت کسی در اریکه قدرت دوباره تکیه زد که افغانستان را به شرایط فعلی رساند؟ ببینید من نمیخوام نام ببرم به خاطر پیوندها، ولی خامنه‌ای انسان بسیار با متانتی هستن و تجربه بسیار خوبی دارن از وکالت تا شورای عالی صلح تا اینجی، اما یک بدشانسی آوردن که در زمان بعد رئیس کمیسیون انتخابات شدن، زمانی که مباحث صلح برجسته بود، بعد آمدن طالبا توسط آمریکایی تقریبا نهادینه شده بود، نهایی شده بود، در زمان بعدی بود. و ایتو نیست که حالا قبل از اینکه خانم نورستانی تشریف بیارن دیگه کمیسیون انتخابات گل و گلزار بوده و گلستان بوده و همه چیز. من گفتم که اصلا چیزی به نام دموکراسی در افغانستان داده نشده بود. کمیسیون انتخابات فاقد ظرفیت برای برگزاری انتخابات بود. یعنی اول از اول کمیسیون انتخابات خشتی و گذاشته شده بود برای از اینکه یک فیلمر مدیریت بکنه و این هیچ چیزی نبود. یعنی چیزی به نام کمیسیون انتخابات وجود نداشت. لذا به چانسی آوردن خانم نورستانی که در زمان نامناسب وارد کمیسیون شدن، مضافن که در کمیسیون انتخابات یادتون باشه کمیشنرها چون از طریق ما انتخاب شدن در انتخابات، وقتی ما کاندیدا بودیم ما انتخاب کردیم کمیشنرها. کمیشنرهای کمیسیون انتخابات صلاحیت بسیار اندکی دارن در مسائل اجرایی. رأی که شمارش میکنه، صندوق که میبره، صندوق که میگه هست میگه نیست، دارالانشای کمیسیون است. هیچ وقت در طول 20 سال گذشته نشده که دارالانشا توسط ارک تعیین نشه. دارالانشا شماره میکنه میگه در این صندوق 5 رأی بوده. کمیشنرها و رئیس کمیسیون او را اعلام میکنن فقط. البته با حضور بخشت. البته با حضور ناظرین این رأی ها شمارش میشد. خب اون ناظرین هم توسط دارالانشا ناظرین همسو بودند. ناظرین همسو. ناظرین همسو بودن و دارالانشای کمیسیون تمام مسائل مرتبط با انتخابات در کل افغانستان رو مدیریت میکرد و می 6 یا 7 کمیشنری که وجود داشتن، اینا ابعاد امو تصویر از اینا دیده میشد، اما عملکرد دارالانشا انجام میداد و هیچ دارالانشای بدون نفوذ کامل ارگ در افغانستان تشکیل نشده در طول 20 سال گذشته. کاملا دقیقا. آقای ترانا میدانی چی است؟ در شرایط فعلی من مصاحبه آقای غنی را چند وقت پیش شنیدم، برای قدر این مصاحبه محتوای گفتگو نداشت، روحیه آقای اشرف غنی برای من
جالب بود که چندین بار این مصاحبه را دیدم تا که بیشتر با فردی آشنا شوم که چندین سال رئیس جمهور افغانستان بود، اما گویا که من هیچ وقت او را به این اندازه نمیشناختم و یک چهره دیگه ای را از آقای غنی در مصاحبه دیدم. و در این مدتی که کاکتوس بعد از سقوط نظام جمهوری هست ادامه داره، با هر کدام از سیاستمداران درجه یک افغانستان هم که مصاحبه میکنم، از صداقت و پاکی و اراده و تعهد برای سازندگی و بلندگی افغانستان صحبت میکنند. به او خاطر فکر میکنم چون هیچ سند تصویری از هیچ کس وجود نداره در هیچ جایی تقریبا که ما بگویم که خب آقای تمنا شما هم به دلیلی که به دلیل اینکه داماد خانم نورستانی رئیس کمیسیون مستقل انتخابات بودید، به این اندازه برایتان لابی صورت گرفت، به این اندازه رأی غیر قانونی و غیر واقعی برایتان شماره شد و شما به این دلایل پنجم شدید، اگر نه شما هفتم هم نمی شدید به طور مثال. اما چیزی که بسیار زیاد واضح، چون سند تصویری وجود نداره، این ادعا هم ادعای پوچ و توخالی است، اما چیزی که بسیار زیاد مهم هست اون نتیجه نهایی است، او کارنامه اعمالی است که به قول معروف در او دنیا یا در دست راست ما دادم شده در دست چپ. در همین دنیا نتیجه اعمال کمیسیون مستقل انتخابات، دولت افغانستان، حکومت و نظام و همه کسانی که در او وضعیت دخیل بودن این بود که ثمره این هست، نتیجه این هست، نتیجه این هست که مردم افغانستان آواره شدن، مهاجر شدن، از خود شما گرفته تا ما گرفته تا خیلی کسان دیگر، کسانی هم که در جغرافیای افغانستان هستن از در هیچ شرایطی وضعیت خوبی ندارن، نه از لحاظ امنیتی، نه از لحاظ اقتصادی، از هیچ شرایطی، نه سیاسی، نه اجتماعی، و این نتیجه عمل کرده یک تعداد افراد تصمیم گیرنده در نهادها و سازمانهای مختلف افغانستان در طول 20 سال اخیر بوده که شما هم در او دخیل هستید، خانم نورستانی هم در او دخیل است، آقای غنی هم دخیل است، آقای کرزی هم دخیل است، هر کس به اندازه خود در این دستگاه سهم داره، حتی من خبرنگار، حتی من نمیدانم او شهروندی که آمده در پای صندوق رای به عنوان یک رای دهنده رای داده. من امیدوار هستم که به هر حال هر کداممان بپذیریم آقای تمنا به اندازه خود بگوییم که خب من هم مقصر هستم و من هم یک معذرت خواهی بسیار عمیق به مردم افغانستان بده کنست. بسیار منطقی است. اگر که ساختار نظام سیاسی در افغانستان سقوط کرده و 20 سال تلاش مشترک جامعه جهانی و مردم افغانستان نتیجه نداده، در اون همه مقصر هست. استاد دانشگاه هم مقصر است، دانشجو هم مقصر، شهروند عادی هم مقصر، وکیل و بازرگان و حقوقدان و سیاستمدار و وزیر و وکیل همه مقصرند، اما هر کس برابر با همون جایگاهی که در این نظام داشته. کاملا با شما موافق هستم. بسیار دقیق فرمودین. بسیار خب آقای تمنا، افغانستان 2 سال پیش تاریخ 15 اگست نظام جمهوریش سقوط میکنه با فرار آقای غنی از ارگ ریاست جمهوری. شما در اون لحظه کجا بودید، چه کردید و در آخرین روزهای نظام جمهوریت که این حس به حال سقوط نظام جمهوریت به همه شهروندان تقریبا دست داده بود، کمی بیشتر کمی کمتر در میان افراد، شما چه میکردید؟ با کدام سیاستمداران درجه یک دیدار کردید و این درک به شما هم رسیده بود که خب همه چیز تمام شده و قرار است که افغانستان سقوط کنند؟ ببینید، من میفهمیدم که نظام سیاسی در افغانستان ماندگار نیست، بر از موافقتنامه 2. من میخوام کمی برگردم به عقب. وقتی در سال 1994 طالبان به میان آمدند، طالبان یک اجندای منطقه‌ای داشتند. خود طالبان نه، یعنی انگیزه‌ای که در پی ایجاد طالبان بود در اون وقت یک انگیزه منطقه‌ای بود و طبیعتاً همی بازیگران کلان جهانی در اون نقش داشتم. اما به هر دلیلی حملات 11 سپتامبر اتفاق افتاد، شهادت احمد شاه مسعود در افغانستان اتفاق افتاد و او پروژه ناتمام ماند، پروژه طالبان و استراتژی هایی که در پس حضور طالبان در افغانستان قرار بود تحقق پیدا کنه ناتمام ماند. این تحولاتی که در سال 2001 اتفاق افتاد باعث شد که تحولات دیگر در افغانستان بیایه، نظام جمهوری بیایه و دموکراسی بیایه و برای مدت او پروژه قبلی که مرتبط با طالبان بود به حالت تعلیق در بیایه. این تعلیق 20 ساله بود.
در سال وقتی که بحث دوحه به وجود آمد، بحث بازگشت به او فصل ناتمام بود و من می دانستم که طالبانی که در سال 1994 به وجود آمدند، نه وجودشان تصادفی و اتفاقی بود و نه رفتنشان و نه بازگشتشان در سال 2006 که اینا کم کم دیگه مسائل خود شروع کردن، انتحار و انفجار کنش هایشان شروع شد و چی بعدن که اینا انتقال پیدا کردن به سمت شمال افغانستان، داعش برجسته شد در سالهای 2016 و 15، داعش برجسته شد تا کم کم قباحت زدایی از طالب بشه، در صورتی که ما در افغانستان چیزی به نام داعش نداشتیم. روز بیرق سفید داشتن، شب بیرق سیاه، و اما دولت وقت هم و شورای امنیت وقت هم کمک کرد به که طالب داعش برجسته بشه و طالب قباحت زدایی بشه. یعنی هم نیروهای داخلی و هم یک بخش بین المللی در راستای احیای طالبان و تداوم و فصل ناتمامی که در دهه 90 بود دوباره وارد میدان شدند. من میدانستم که طالبان میآیند، اما نمیدانستم که کی میآیند. لذا پر از اینکه هرات سقوط کرد، و سقوط هرات هم جالبه که بندر اسلام قلعه و بندر تورغندی اول سقوط کرد. شما میدانید که حدود 20% بودجه افغانستان بنادر هرات میده، بجز مالیه و مسائل. خود یک سوال کلان است که وقتی شما شاهرگ اقتصادی رو به دست طالب میدی، در پی از این دیگه بسیار سیاست کلانتر این افتاد. است اون روز من فهمیدم که به زودی اتفاق میفته. من اتفاقا سه روز فکر کنم یا 4 روز یا 2 روز تحقیقات به نمونده با جناب آقای صالح دیدم، دوست گرامی مستن هر جا هستن چون سلامت باشند، صحبت کردیم در باره می امکان سقوط کابل هست و ما چه کنیم. پیشرفت طالبا سرعت گرفته و ایشان اطمینان دادن که وضعیت کابل، نیرو امنیتی که ما داریم، قوای پی پی اس، کماندوهای خاص، قطع عملیات و اردو و پولیسی که در کابل هست به اندازه کافی برای حفاظت از کابل کافی است. اما بخشی از بازی پنهان از دید همگان بود که او را فقط در ارگ بین طالبان و ارگ هرچی بود اتفاق افتاده. حتی دور از دوربین آقای صالح، یعنی این اتفاقات در ارگ رخ میداد، آقای صالح هم بی اطلاع به احتمال بسیار زیاد. چون تا جایی که من آقای صالح میشناسم، ایشان انسان ملی است و اهل معامله و وطن فروشی نیست. به هیچ صورت اگر ایشان اطلاع می بود قطعاً با تمام وجود و قدرت حفاظت میکرد از این ساختار و این دستاورد 20 ساله. من تصور میست که بخش عمده ای از بازی از دید همگان پنهان بوده و چند نفر محدود شاید اطلاع داشتن. لذا ایشون به اطمینان داد و من با اطمینان رفتم خانه و اتفاقا به خانه رفتم به همسر خود گفتم که وضعیت کابل خوبه و ما اتفاقا همون روز ما رفتنی مشهد بودیم، چون پدر مادر من در مشهد زندگی میکردن، به دیدنشون قرار بود بره. من روز سقوط به میدان هوایی بودم و ما پرواز داشتیم به سمت مشهد میرفتیم. در میدان هوایی که من رفتم دیدم که یک از وزیر سایبر دیدم یه بادیگارد داره. ساعتای ما 3 رفته بودیم، ساعتای 4-4:30 بوده که منتظر پرواز بودیم. بعدا دیدم رئیس دفتر رئیس جمهور آمد، نه بادیگارد نه هیچ نکتایی هم کشیده، رئیس تشریفات رئیس جمهور آمد، موینا آمدن وکیلا. من همسر خواهد گفتم که چطور سفر داریم ما که کل مقامات همراه ما هم پرواز هستن. من بیخبر بودم از رفتن آقای خانی و بعدا فکر کنم که جناب آقای عاطف ملی دیدم، رئیس تشریفات رئیس جمهوری که موین خردمند و بسیار باوقار وزارت خارجه بودن، خدا نشان حفظ کنه هر جا تشریف دارن، ایشان به ما گفتن که رئیس جمهور رفته. و من اون وقت فهمیدم که چرا اینقدر حجم زیادی از وکلا و وزرا و معاونین و حتی معاون دوم رئیس جمهور هم در میدان تشریف داشتن. اون وقت فهمیدیم که آقای غنی رفته. خب تصادفا پروازم انجام نشد، ما پس خانه رفتیم. منظور من است که سقوط آنقدر غیر مترقبه بود که یک پیشبینی وجود نداشت. حداقل یک بخش زیادی از کسانی که در کابل بودند و با سیاستمداران در ارتباط بودند به شمول ماها نمیدانستیم که چنین چیزی با این سرعت اتفاق میفته. آقای تمنا، این بحث این که
از سال 2000 خب 2000 حتی قبل از 2006 یا خود 2006 دیگه زمانی بود که دیگه خب رسما همه اطلاع یافتن که خب گروه طالبان دوباره در این مناطق دست به کار شده، حتی یک جغرافیای کوچکی را خب میگفتن در سمت جنوب افغانستان در حال حاضر در اختیار طالبان هست. بعد از او هرچی پیش آمدیم و هرچی به سالهای پایانی حکومت آقای کرزی نزدیکتر شدیم، سر و صدای آمریکایی ها هم بلند شد و یک درگیری یا یک تنش نسبی میان حکومت آقای کرزی و حکومت او زمان آمریکا ایجاد شد، میان شخص آقای کرزی با آمریکایی ها ایجاد شد مبنی بر شیوه مبارزه در برابر طالبان، که گویا آقای کرزی به این فکر بود که این نوع مبارزه درست و مناسبی نیست، شما شهروندان عادی را به نام طالبان میکشید، دستگیر میکنید و این درست نیست. هرچندی که گاهی او شیوه هم واقعا مورد نقد بود و درست نبود، اما به نوع این مبارزه در برابر طالبان را کند ساختن آقای کرزی در سالهای اواخر حکومت خود. و بعد از او با آمدن آقای اشرف غنی خب برگه کاملا عوض شد و خود طالبان به عنوان از یک گروه نظامی و یک گروه تندرو تروریستی تبدیل آیس‌آیس‌ها به یک گروه سیاسی شدن که قابل گفتگو بودن و جهان حاضر بود که با آنها پای میز مذاکره بنشینه. و همیشه آقای غنی، آقای کرزی کمی نرمتر و دیگر سیاستمداران درجه یک افغانستان به طالبان میتاختند، مخصوصا بعد از حملات انتحاری خب به شدت تقبیح میکردن، جلو طالبان میستادن در گفتار. فکر میکنید همه اینها یک سناریو بود؟ یعنی هم آقای کرزی و هم آقای غنی وظیفه و مأموریتی داشتن برای اینکه بقای دوباره طالبان را رقم بزنن و بعد طالبان را به اینجایی برسانن که در حال حاضر وجود داره و هستند؟ ما در باره سقوط نظام و بازگشت طالبان میخوایم کمی ریشه‌ای تر. یکی گپایی که در فیسبوک زده میشه و دوستان منویسند و شواهدی وجود داره و نه اسناده، در سه سطح باید این قضیه را مورد مطالعه قرار داد. پدیده های اجتماعی و سیاسی چند علتی هستند. ما در یک سطح ملی است. در سطح ملی چه ما بپذیریم چه نپذیریم، طالبان یک واقعیت افغانستان هستند و با بخش عمده ای از روستانشینان در افغانستان از لحاظ فکری، از لحاظ رفتاری و فرهنگی همسویی های نسبی زیادی دارند. این یک واقعیت ولو تلخ ولی وجود داره، ما میپذیریم. یعنی در سطح ملی مضافاً کارهایی که در دولت شده بود، بی‌اعتمادی هایی که اخیراً ایجاد شده بود، بازی های قومی زبانی که ایجاد شده بود، بی‌اعتمادی که به حکومت به وجود داشت، فاصله یا شکافی که بین ملت و دولت وجود داشت، مسائل اقتصادی و انبوهی از مشکلات دیگه باعث شد که در درون زمینه یک انفجار به وجود بیایه، یک انقلاب درونی به وجود بیایه که بعد از سقوط نظام بود. در سطح منطقه متأسفانه ما سیاست خارجی درست نبوده. به ویژه در 6 سال گذشته ما هیچ متحد قوی در منطقه برای خود نگاه نداشتیم و این فقدان متحد قوی باعث شد که همسایگان و حتی کمی دورتر از همسایگان، همسایه‌های دور، اونا هم خیلی علاقمند به تداوم وضعیت فعلی در افغانستان نباشن. مضافاً که در سطح نظام بین الملل هم به تعاملاتی که بین قدرت‌های بزرگ به وجود آمده بود و برمیگردم به اون بحث اول که تداوم او فصل معلق شده طالبان اول که 20 سال به تعلیق رفت، او باید دوباره تداوم پیدا میکرد. او سیاست‌های کلانتری در پس از اون افته است. آمدن طالبان یک تصادف نیست. آمدن طالبان در پی یک مطالعه کلان از وضعیت امنیتی و سیاسی منطقه است، مرتبط با رقابت‌های کلان جهانی است، با اقتصاد سیاسی بین الملل گره خورده و اینا افغانستان 2021 پس برد به سال 2001. وگرنه امریکا میتوانست که همون طالبان سال 2001 شکستم نده و مینظام طالبان تداوم پیدا کنه و ما امروز به جای دیگری می رسیدیم و در این 20 سال اگر طالبان می بودن. اما حوالی 11 سپتامبر بس جهالت همه سوال ما به صورت مشخص آقای تمنا در مورد افراد است که تصمیم گیرنده بودن در این که چگونه شیوه مبارزه خود با طالبان را رقم بزنن، او رودمپ یا اون
چیزی که همیشه در 20 سال ما شنیدیم که نقشه راه هست و نقشه راه هست، اون نقشه راه را چگونه ترسیم کنن، چگونه بکشن، چگونه انتخاب کنن. من مشخص در مورد این افراد میخوایم صحبت کنم، من مشخص میخوایم در مورد آقای کرزی صحبت کنم، مشخص در مورد آقای غنی صحبت کنم، مشخص در مورد کسی با نام آقای نمیدانم محب صحبت کنم، در مورد آقای امرالله صالح صحبت کنم. اینا کسانی که تصمیم گیرنده بودن در شیوه مبارزه با گروه طالبان. من میگم که اینها ندانسته و بدون علمی که نداشتند وارد میدان شدن و شکست خوردن، هم از لحاظ سیاسی هم از لحاظ نظامی در برابر طالبان، یا اینها جزئی از برنامه به سر کار آمدن دوباره طالبان بودن و خودشان میدانستند که در این مسیر وظیفه این را دارن که به هر حال تا زمانی برگشت دوباره طالبان را مسیرش هموار کنند. من نمیخوام درباره اشخاص صحبت کنم، اما به صورت واضح میتونم بگویم که ما در طول 20 سال گذشته الیت های و نخبگان بسیار وفادار، ملی و انسان بسیار شایسته و متخصص در ساختار سیاسی افغانستان داشتیم که ملت افغانستان هیچ وقت خدمات از اونا فراموش کرده نمیتونند. اما بخشی از الیت ها و نخبگان سیاسی افغانستان متاسفانه همسو با سیاست های جهانی، همسو با سیاست های طالبانی و همسو با مسائل قومی و مسائلی از این گونه بودند و اینا کمک کردن که از طالب قباحت زدائی بشود، کمک کردن که بازگشت طالب تسهیل بشود و کمک کردن که جمهوری اسلامی افغانستان از درون خورده بشود، موریانه زده بشه و کم کم این نظام سقوط بکنه. بله، کسانی بودن که به نفع طالب و به نفع بازگشت طالب و به قباحت زدائی از طالب کار کردند. بسیار خوب آقای تمنا، من میگم که ما در یک شرایط بسیار حساس تاریخی قرار داریم و خب این مصاحبه ها به عنوان یک بررسی تصویری تاریخ 20 سال اخیر افغانستان خواهد ماند و شاید 100 سال بعد یک کسی بخواد بفهمه که در سال 2021 چه اتفاقی در افغانستان رخ داد و بیا این مصاحبه رو ببینه. پس بنابراین ما میخوایم که کمی واضح‌تر صحبت کنیم، حتی اگر نیاز باشه در مورد افرادی که 20 سال در مورد همه شهروندان افغانستان تصمیم گرفتن هم صحبت کنیم و نام شاید بعضی از افرادم نیاز باشه که گرفته شود، شاید نیاز باشه که گرفته شود. آقای تمنا، من میگم که با این گونه ایجاد مباحث اشتباه خودمان را خدای نکرده به گردن جهان نیندازیم، یا نخواهیم که ندانم کاری خودمان را بگوییم که این ندانم کاری من دلیلش تصامیمی بوده که در واشنگتن گرفته شده، تصامیمی بوده که در مسکو گرفته شده. من میگم این، ما فکر میکنید این گروه طالبان، همین گروه طالبانی که همین حالا در کابل زمام امور را بر دست داره، شما میگید که خب در یک شاید برنامه ریزی منطقه‌ای یا شاید هر چیز دیگری نیاز بود، طالبان امروز چه سودی برای مسکو خواهد داشت؟ حمله سفارتشان در کابل را میزنند. طالبان امروز چه سودی برای ایران خواهد داشت بجز این که میلیاردها دلاری که ایران در طول سالها هزینه کرده در کشورهای منطقه تا زبان پارسی را زنده نگه داره طالبان میکشه، برای تحقق مذهب شیعه مبارزه میکنه که طالبان میکشه، مرزهای خود را نمیتونه از دست طالبان ایمن حفظ کنه، آب حق مسلم خود را شاید نتونه از طالبان بگیره، خاک مسلم ایران را شاید طالبان بتونه از پیششون بگیره، تی تی پی را در پاکستان طالبان دوباره احیا میکنه یا حداقل این انگیزه را برای طالبان پاکستانی ایجاد میکنه که در برابر حکومت اسلام آباد بایستن و بجنگن و مبارزه کنن. از سوی دیگر ازبکستان میگه که خب مرزهای ما ناامن شده، دو نفر از تروریست های انصار الله وارد خاک تاجیکستان میشن از مرز افغانستان و قصد حمله تروریستی رو داشتن. همه منطقه را از لحاظ امنیتی درگیر خود ساخته این گروه طالبان. این گروه طالبان چه سودی برای این منطقه داشته که تصمیم گرفته باشن که خب غنی نه، ملا هیبت الله؟ فکر نمی کنید که این شاید بیشتر از تصمیم منطقه حماقت و ندانمکاری سیاستمداران خود افغانستان بوده برگشت دوباره طالبان؟ من به شما عرض کردم که ما شکست جمهوری و برگشت طالبان در صفت میتونیم بررسی کنیم. من به هیچ صورت نمیگم که سیاست های جهانی نمرش بیشتر است از ناکامی داخلی یا جهان بیشتر از منطقه بوده. اینا
به صورت نسبتاً برابر هر کدام باعث شدن که وضعیت فعلی اتفاق افتاد. این گپ رو من باید وضاحت بدم. مسئله بعدی که ایران شما مثال دادین، ایران فلسفه وجودی جمهوری اسلامی یک مسائل صدور انقلاب هست و دوم تضاد با ایالات متحده امریکا. ایالات متحده امریکا بزرگترین دشمن امریکا است در سیاست خارجی. شما وقتی که دشمن داری، دشمن قوی و دشمن ضعیف، در این که طالبان هم با ایران همسو نیستن، مسائل زبان هست، مسائل مذهب هست، هیچ تردیدی وجود نداره. اما رفتن امریکا از افغانستان یا همکاری ایران با طالبان برای شکست دادن یک دشمن کلانتر مشترک، این خودش یک پیروزی است. شما دشمن خورده میتونی مدیریت کنی، اما دشمن کلان از مرزهای خود خارج کنی، این خودش یک پیروزی است. لذا ایرانی ها به دنبال یعنی خروج ایالات متحده آمریکا از منطقه در صدر سیاست خارجیشون بود. از این منظر دیگه کشورها بازیگرای اصلی نیستن. وقتی که بازیگرای اصلی گفتم در منطقه، مثل بازیگر مثل چین ما داریم که او هم همسو با ایران مخالف حضور ایالات متحده آمریکا در منطقه بودند، روس ها مخالف حضور ایالات متحده آمریکا در منطقه بودند. یعنی بخش عمده از کشورهای منطقه در وهله اول میخواستن که فقط آمریکا و ناتو در افغانستان نباشد، این که هر کس دیگر به جای از او باشه به عنوان یک رقیب کوچک، رقیب هم نه، به عنوان یک جریان ناهمسوی کوچکتر که قابل مدیریت است. لذا کشورهای منطقه طالبان بر ناتو ترجیح دادند. بسیار خوب، قدم بعدی چه خواهد بود آقای تمنا؟ پیش بینی سیاسی شما رو من میخوام بدارم. قدم بعدی چه خواهد بود؟ یا سکانس بعدی این فیلم سینمایی، سکانس بعدی این فیلم سینمایی که سیاه لشکر او گویا مردم افغانستان هست چه خواهد بود؟ دشمن بزرگ کشورهای منطقه، روسیه، چین، ایران، پاکستان یا حتی خیلی از کشورهای دیگر، مجموع کشورهای آسیای میانه از این منطقه خارج شد، رفت. دشمن کوچک ماند. این دشمن کوچکی که احتمالاً ذره از لحاظ دیپلماتیک قابل گفتگو هم نیست، چه خواهد شد؟ این کشورهای منطقه چه تصمیمی خواهند گرفت برای کنترل یا از میان برداشتن این دشمن کوچک؟ بخش عمده‌ای از سیاست‌های جهانی و منطقه‌ای در قبال طالبان برمی‌گرده به سیاست آمریکا در قبال طالبان. چون فعلا سیاست ایالات متحده آمریکا در مسائل استراتژیک و مسائل کلان امنیتی همسو با طالبان هست، لذا کشورهای منطقه فعلا از همین دریچه به طالبان نگاه میکنند. مضافاً که شما یادتون باشه که وقتی درباره طالبان شما صحبت میکنین، تنها درباره یک گروه کوچکی که 3 سال پیش عملیات تروریستی انجام میداد صحبت نمیکنین، درباره یک تعداد زیادی از روحانیونی صحبت میکنین که اینا ساختار نظام سیاسی، بوروکراسی 20 ساله افغانستان، بخش عمده ای از جوانان و کادر اداری افغانستان و میلیاردها دلار سلاح آمریکایی به دست دارند. لذا این گروه طالبان امروز گروهی است که باید تعامل با او بسیار با احتیاط صورت بگیره. من از این منظر است که به قضیه میبینم. یک گپ است که میشه فیسبوکی داد و گپای حماسی که چنین است و چنین است و اینا دو روز دیگه برباد میشن و چنین است، اما واقعیتی است که وقتی ما از نگاه حماسی، از حماسه بیاییم به محاسبه، مسائل دیگری پیش چشم یک پژوهشگر دقیق میآید. تصور ما ایست که با توجه به واقعیت های درون جامعه افغانی و فقدان رقیب قوی ملی برای طالبان، نه رقیبی که فقط بجنگد بلکه رقیبی که توانایی تشکیل حکومت داشته باشه و بیایه و ساختار مدیریت کنه و مورد اعتماد و وثوق همگانی در داخل افغانستان باشه، به دلیل فقدان چنین رقیبی، به دلیل همسویی کشورهای عمده منطقه با طالبان به ویژه کشورهای همسایه و به خاطر همسویی منافع استراتژیک ایالات متحده آمریکا و برخی کشورهای ناتو با طالبان، من تصور می‌کنم که رفتن طالبان در افغانستان زود هنگام نخواهد بود. بسیار خوب. هرچندی که آقای تمنا با توجه به تاریخ 100 سال اخیر افغانستان، حماسه ها اکثرا
جای محاسبه های دقیق را گرفته و افغانستان نشان داده که کشور حساب کتاب شده ای و محاسبه شده ای نیست. حداقل تاریخ نشان داده که هم جهان و هم مردم افغانستان اکثر اوقات غافلگیر شدند. حتی میتونیم ورق بزنیم و بخوانیم و نمونه های زیادی را برای یکدیگر مثال بزنیم. اما آقای تمنا، شما در حال حاضر در کانادا زندگی میکنید، خیلی نزدیک از لحاظ جغرافیایی به امریکایی ها و به امریکا و به کشور امریکا. زمزمه هایی به گوش میرسه از بازگشت دوباره آقای ترامپ به صحنه جدی سیاست امریکا، زمزمه هایی به گوش میرسه از اینکه اگر آقای ترامپ موفق شود که از همه داستان های قضایی جان سلامت به در ببره، شاید در انتخابات ریاست جمهوری از سوی مردم امریکا انتخاب شود برای اینکه بیای زمام امور را در دست بگیرن، مردمی که شاید خسته شدن از شیوه مدیریت آقای بایدن که به نظر میرسد با توجه به تصمیم های شاید خیلی هم انسان موجهی برای کشوری مثل امریکا و مردمی مثل مردمان امریکا برای ریاست جمهوری نباشه. آیا آمدن آقای ترامپ میتونه که یک خبر خوب برای مخالفین سیاسی گروه طالبان و یک خبر بد برای حاکمان امروز کابل و ارگ باشه یا نه؟ دو موضوع را کمی با هم خلط نکنیم. اول که در نظام های پیشرفته مثل ایالات متحده آمریکا، تاثیرگذاری کارگزاران یا الیت ها یا اشخاص بر سیاست حتی در سطح رئیس جمهور کمتر از 15%. یعنی بین 10-15% رئیس جمهور میتونه تاثیر بگذاره بر سیاست های کلان یک کشور، چون روی سیستم کار خود میکنه و کارگزاران وقتی میآیند و افراد وقتی میآیند تاثیرگذاریشون بر سیستم بیشتر از 10-15% نیست. یک موضوع. موضوع دوم، بحث مذاکرات دوحه و مسائل مرتبط با بازگشت طالبان در زمان آقای ترامپ شروع شده بود، نه در زمان دموکرات ها. بحث اینجی بحث دموکرات ها و بحث جمهوری خواهان نیست. بحث طالبان یک موضوع کلان مرتبط با امنیت ملی ایالات متحده آمریکا است. یک بحث جدی مرتبط با منافع ایالات متحده آمریکا در حوزه آسیای جنوبی، آسیای مرکزی و شرق میانه. یعنی شما از این منظر کلام باید ببینید دیگه، این چیزی فراتر از حضور رئیس جمهور جمهوری خواه یا رئیس جمهور دموکرات در سیاست خارجی آمریکاست. از دید من ممکنه که بازگشت جمهوری خواهان روابط آمریکا و طالبان اتفاقا اوریانتر بکنه. دموکرات ها محتاط‌تر هستند و چنانچه که از افغانستان بر اومدند و هر پیوندی که با طالبان دارند یک پیوند استخباراتی است. جمهوری خواه ها خیلی علاقمند پنهانکاری نیستند و بیشتر آشکار کار میکنند. فقط همین رو شاید خواهیم بود. هیچ تغییر عمده از دید من نخواهد. بسیار خوب. هرچند که خصوصیت اخلاقی و خصوصیت کاری آقای ترامپ بر همین اوریان بودن تصمیم ها و بر همین متفاوت بودن تصمیم های اون نسبت به دیگر سیاستمدارانی که در تاریخ آمریکا ما میشناختیم شان، یا حداقل کسانی که در تاریخ افغانستان هم نقش داشتن بوده. مثلا آقای ترامپ هیچ ابایی نداشت و به عنوان رئیس جمهور یا عالی ترین فرد سیاسی آمریکا آمد، با گروهی که گفته می شده گروه تروریستی هست نشست، مذاکره کرد و حتی اگر به هر حال اجازه داده بودن به او، ملا برادر را می برد در کاخ سفید و قرار بود که از ملا برادر میزبانی کنه و ملا برادر را از نزدیک ملاقات کنه و با ملا برادر خود آقای ترامپ بشینه و رو در رو گفتگو کنه. پس آقای ترامپ هم کمی غیر قابل پیش بینی و متفاوت هست. درگیری با ایران، خارج شدنش از برجام، ترور قاسم سلیمانی یا کشتن قاسم سلیمانی که آمریکایی‌ها سال‌ها حتی دورادور از اون مواظبت می‌کردند که قاسم سلیمانی رو گروه دیگری نزنه تا یخن آمریکایی‌ها رو کسی محکم نگیره، اما ترامپ آمد همه او عملکردهای ممنوعه را انجام داد و از همه او خط سرخ‌ها عبور کرد. شاید امیدواری مخالفین سیاسی طالبان در افغانستان دوباره همین اخلاق‌های سیاسی آقای ترامپ باشه و امیدوار باشم به این که خب آقای ترامپ تصمیمی برخلاف آن چیزی که هست بگیره. آقای تمنا، بیایید که کوتاه و مختصر اگر موافق باشید در پایان مصاحبه که بیشتر از یک ساعت شده در حال گفتگو با شما هستیم، نگاهی بیاندازیم با شما به عملکرد دو سال اخیر گروه طالبان در افغانستان. این مدیریت، این شیوه مدیریت، این عملکرد، این اداره یک کشور و مملکت در این شرایط زمانی چگونه از سوی شما بررسی میشه؟ آیا عملکرد گروه طالبان در افغانستان
نشان دهنده این است که آنها حکومتی با عمری طولانی خواهند بود در اون منطقه یا نه؟ یک چانس طالبان آوردند و او چانسی است که البته چند چانس آوردند. اول که حکومت با یک موافقت درونی در میان تعدادی از الیت ها به طالبان واگذار شد و این همسوی ایالات متحده آمریکا و همسوی منطقه هم داشت. یک چانس بسیار خوب بود، یعنی در مبارزه اونو میدان نبردند اما این برندگی نصیبشان شد. چانس دومشان نیست که یک ساختار اداری در افغانستان و یک ساختار نسبتا خوب برایشان به میراث ماند، ساختاری که 20 سال مردم افغانستان جوانان نخبه کار کرده بودند و ساخته بودند. سیستم سازی ها اوی سیستم اداری برای طالبا و ساختار بروکراتیک به میراث ماند. وقتی که طالب آمد تمام ساختار حکومت تشکیل شده بود، ادارات مختلف به وجود داشت. طالب ظرفیت تشکیل مثلا اداره محیط زیست نداشت، طالب تشکیل ظرفیت تشکیل سازی در وزارت امور خارجه نداشت، اما وزارت امور خارجه با یک تشکیل بسیار مدرن جهانی تسلیم شد، یا وزارت اقتصاد با آخرین سیستم های جهانی تسلیم شد، یا سایر مسائلی که وجود داشت، رسانه هایی که وجود دارن در تشکیل این رسانه ها و خبرنگاران جوان و شجاعی که فعلا در کابل ماندند در تشکیل از اون طالب نقش نداشت. اتفاقا طالبی که بود و قدرت داشت کشت ایناره، اما این رسانه هایی هست و به طالب کار میکنن در شبکه های مختلف و تبلیغ نظام بزن تا کار میکنن و این چانس دومشان بود. چانس سوم طالب هایی بود که میلیاردها دلار طلا هم از اردوی ملی افغانستان و هم از قوای امریکایی و ناتو به دست طالب افتاد. و چانس چهارم طالب ها این بود که دولت در آخر به اندازه فاقد کفایت شده بود و آنقدر بیکارگی و فساد در اون موج میزد که مردم وقت طالب آمدن حتی اگر ابراز نمیکردند، از آمدن طالب اگر ابراز خوشی نمیکردند، حداقل از رفتن حکومت قبلی ابراز خوشی میکردند، از بازی های قومی، از تعصب های زبانی، از زد و بند های متعدد. لذا این چهار چانس به طالب ها این فرصت داد که همو عیب و ایراداتی که اینا در حکومت داری داشتند، ناتوانیشان در مدیریت حکومت داری این کمی پوشش داده بشه. اگر نه ما شما میدانیم که مردمی که هیچ وقت کار اداری نکرده بودند، در کنج مدرسه نشسته بودند یا در کوها ستیز میکردند، اونا طبیعتا ظرفیت حکومت داری ندارند. اما شما وقتی یک ساختار جور و آماده و با کادرهای ورزیده به اونا تسلیم کنی، خب سیستم کار خود میکنه. سیستم کار میکنه یا حداقل خراب کردن این سیستم کمی بیشتر از 2 سال نیاز به زمان داره. بله بله زمان نیاز داره. اما چیزی که به دست اونا بود مثلا نصاب تحصیلی، اما او زود خراب کردند. زود یعنی در عرض 1-2 ماه فیشتند و تمام نصاب تحصیلی حدود 60% مضامین از صنف اول تا به دانشگاه مضامین اسلامی شدن. اما فرمودی شما درسته، این نظام جور و تیار کم زمان نیاز داره تا خراب بشه، ولی سیستم باید شما باشه سیستم همیشه هر سیستمی بلیش از درونی که مقاومت درونی داره. دقیقا آقای تمنا، این چیزی بود که به طالبان میراث ماند از آقای غنی و از برادرشان آقای کرزی به طالبان و به ملا هیبت الله و تیم و حکومت طالبان میراث ماند. این 2 سال عمل کردشان چگونه از سوی شما ارزیابی میشه؟ در این 2 سال در تصامیم خود چقدر این طالبان امروز با طالبان 94 فرق کردند؟ در شیوه برخورد خود، در شیوه مدیریت خود، در تحمل یا دیدگاهشان نسبت به حضور زنان در اجتماع، در هر بخش دیگری، این 2 سال را چگونه ارزیابی میکنید آقای تمنا؟ ببینید کاری نکردن که مرزیابی بکنه. سیاست خارجی که تعطیله کاملا، چیزی نام سیاست خارجی وجود نداره، روابط حداقل از باجان. در عرصه داخلی وقتی یک پول ساخته میشه او رسانه‌ای میشه. به یک حکومت ساختن یک پول یا ساختن یک چوک یا یک جوان یک موتر ساخته، یک جوان با درایت و کوشای افغان، این موتر او ساخته، دولت در کجای ساخته از این موتر نقش داشته. یا مثلا چون کاری نبوده که بزرگ انجام بشه، کارهای کوچک بزرگ شده. به نظرم ارزیابی طالبا بیشتر خلاصه شده به ممانعتشان بر تحصیل دختران.
بیشترین تصویری که فعلا از طالب منتشر میشه و قصدنی برجسته سازی شده بس تحصیل دختران هست. تمام مسائل حقوق بشری، حتی شما خبرنگاری که آمدین به خارج، برایید که در فقدان شما یک حیات خلوت به طالب ایجاد بشود. جامعه مدنی، استاد دانشگاه و رم نخبه تحصیل که وقتی نباشد حیات خلوت وجود داره به طالب وجود داره. لذا پس قبلی طالب میراستار چنین نظامی بوده و کارهای چون انجام نمیدند، لذا قضاوت و ارزیابی کار طالبا خلاصه شده به ممانعتشان از تحصیل دختران. که در برای تحصیل دختران ما به خدمت شما بگم که در میان طالبا سه رده بندی وجود داره. یک طبقه اولیاست که طبقه رست که نگاه کاملا دینی و مذهبی، البته نه قرائت معتدل، قرائت بسیار بنیادگرانه و تندروانه از اسلام دارن و نگاهشون باعث شده که بگن که دخترها و زنان نه تنها در مکتب و آموزش بلکه حتی در مجامع عمومی هم در کار و سایر بخش‌ها هم حضور نداشته باشن. اینا نگاه صرفا دینی دارند و دین هم بسیار نگاه تندروانه. گروه دوم نگاه ابزاری دارند، میخوان از این طریق فشار بیارن بر جامعه بین المللی برای شناسایی، برای جذب پول، برای مسائل دیگر. و گروه سومی هستن در میان طالبا که اینا نگاه فرهنگی دارن. اینا لحاظ فرهنگی باورمند به برابری زن و مرد نیستند، باورمند به تحصیل زنان نیستند، نگاه سخیفی به جنس زن دارند و اونا لحاظ فرهنگی ده که چی طالب باشد چی نباشد دختر خود به مکتب نمیگذاره. و نتا این سه گروه در میان طالبان نسبت به آموزش دختران در افغانستان باید در نظر گرفت. لذا اگه برگردیم به سوال شما، چون کار مهم انجام نشده طبیعتا ارزیابی عمل کردن مشکل است و بحث ممانعت از تحصیل دختران هم که خدمت شما عرض کردم که برجسته ترین چهره طالب که قصدن البته این برجسته شده، یعنی بحث ممانعت از آموزش دختران وطن ما. دقیقاً من امیدوار هستم که به هر حال روزی این دروازه های مکاتب برای دختران افغانستان باز شود. اما مشکل مردم افغانستان و مشکل جهان به نوعی در حال حاضر با طالبان تنها بسته کردن دروازه مکاتب نیست. اگر فردای ما برخواستیم این دروازه مکاتب را باز کردن، این گونه نیست که طالبان به هر حال به همه حق و حقوق شهروندان و اجتماع احترام گذاشته. سپاسگزار از شما آقای تمنا از اینکه بیشتر از یک ساعت به ما وقت دادید تا مفصل صحبت کنیم. موضوعات بسیار زیاد دیگری برای بحث کردن باقی ماند، اما خب به هر حال فکر میکنم در یک زمان مناسب یک بار دیگر شما وقت خواهید داد به ما تا در مورد آن داستان ها هم صحبت کنیم. من امیدوار هستم که این بار و در این مصاحبه ما به هر حال به حریم شخصی شما احترام گذاشته باشم و زیاد در مورد زندگی شخصیتان چیزی نپرسیده باشم که دوستداران و طرفداران و هوادارانتان در صفحات اجتماعی از ما ناراحت نشن و گله نکنن. سپاسگزار آقای تمنا. زنده و سربلند باشین. تشکر و خدا نگهدار. دوستان عزیز و بیننده های محترم کاکتوس پلاس بالشکری، از طریق تلویزیون آشنای صدای آمریکا مصاحبه من با دکتر فرامرز تمنا، نامزد پیشین ریاست جمهوری افغانستان را با یکدیگر دیدیم و شنیدیم. امیدوار هستم که مصاحبه جذابی برای شما بوده باشه. تا دیدار دیگر که باز هم از طریق کاکتوس پلاس بالشکری مهمانتان خواهم بود. خدا نگهدار.